نینجایی که از بدنش دود بیرون میزد و وقتی برای اولین بار تو بازی مورتال کامبت 2 پیدا شد به قدری مبارزه باهاش سخت بود که خیلی از صاحبای مراکز بازی برای شکست دادنش جایزه گذاشته بودن. سلام، اینجا بازی پلاته و امروز با شماییم با 15 فکت جالب درباره شخصیت اسموک از فرانچایز مورتال کامبت. اسموک به عنوان یک شخصیت مخفی غیر قابل بازی برای اولین بار در بازی مورتال کامبت 2 معرفی شد که میتونستیم بعد از انجام یه سری کار مخفی باهاش مبارزه کنیم. بعد از موفقیت گسترده مبارزه مخفی با رپتایل در شماره اول بازی، چندین مبارزه مخفی دیگه به بازی دوم اضافه شدن. مبارزه های مخفی تو مورتال کامبت 2 اینا بودن: مبارزه با جید، نوب سایبات و البته اسموک. بین این مبارزه های مخفی احتمالاً رسیدن به اسموک راحت ترینشون بود، چون فقط کافی بود روی استیج پورتال مبارزه میکردین و صبر میکردین تا صداگذار بازی یعنی دمفوردن در گوشه تصویر ظاهر بشه و بگه و بعدش بلافاصله دکمه های پایین و استارت رو میزدین و در ادامه تو نسخه آرکید به استیج گورو و تو نسخه های کنسولی به استیج پورتال آبی تلپورت میشدین و اونجا میتونستین با اسموک یا نینجا دودی مبارزه کنین. تو بازی مورتال کامبت 2 اسموک فقط یه نسخه نقره‌ای رنگ از رپتایله که دودهایی به طور پشت سر هم دور بدنش ظاهر میشن. اون هیچ حرکت اصلی و اوریجینالی نداره و از این لحاظ خیلی شبیه رپتایل تو بازی مورتال کامبت 1. اون از نیزه اسکورپین استفاده میکنه، البته با سرعت بسیار بیشتر. کلاً سرعت زیادتری نسبت به شخصیت‌های معمولی بازی داره. همچنین تا بازی مورتال کامبت دیسپشن هیچ حرکت ویژه اوریجینالی به اسموک اختصاص داده نمیشه. مثل مبارزه مخفی با رپتایل تو شماره اول مورتال کامبت، اسموک هم گاهی در ابتدای مسابقه ها ظاهر میشد و با یه نشانه رمزآلود از اینکه چطور میتونین باهاش مبارزه کنین میگفت. این نشانه ها مختلف بودن، مثل من اسموک هستم، من یکی از 3 نفر هستم، شروع کن به پیدا کردن من، تو نمیتونی شکستم بدی، من تو لونه گورو منتظرت هستم، مورتال کامبت 1، توستی، ارمک دیگه کیه، پورتال، خودت رو ثابت کن. همونطور که میبینین بعضی از این نشانه ها مثل توستی و پورتال واقعا راهنمایی هایی در مورد چگونگی مبارزه با اون هستن، اما بعضی از اون نشانه ها فقط به نوعی به اتفاقات و شایعاتی که درباره بازی وجود داشت اشاره میکنن. مثلا جمله ارمک دیگه کیه به شایعه حضور ارمک در بازی اول اشاره داره که به طور کامل تو ویدیوی مربوط به ارمک بهش پرداختیم که میتونین از طریق لینک هایی که تو قسمت توضیحات این ویدیو هست اون ویدیو رو ببینین. در مورد اسموک تو بازی مورتال کامبت 2 یه چیز جالبی وجود داشت که در واقع یه شایعه بود. بعضی وقتا تو استیج جنگل درختای زنده میدیدین که اسموک داره از پشت یه درخت سرک میکشه. همین باعث شد خیلیا فکر کنن که باید کار خاصی تو اون مرحله انجام بدن تا با اسموک روبرو بشن، اما بعدم فهمیدن که اینطور نیست و هرگز نمیشه تو اون استیج با اسموک مبارزه کرد. ممکنه اسموک تو انیمیشن رالف خرابکار هم ظاهر شده باشه. دقیقاً مشخص نیست که این شخصیت واقعاً اسموک هست یا نه، ولی خیلی شبیهشه. یه شخصیت دیگه هم دیده میشه که تو این صحنه ها خیلی شبیه کینو به نظر میاد. پس احتمالاً این شخصیت ها فقط اشاره‌ای به شخصیت های واقعی هستند و خود شخصیت های اصلی نیستن. همه فکر میکردن که اسموک تو اجرای فیتالیتی معروفش تو بازی مورتال کامبت 9 انگشتاش رو تو چشم دشمناش فرو میکنه، در حالی که اینطوری نیست و اون در واقع جمجمه طرف مقابل رو سوراخ میکنه و همین باعث میشه دود از وجودشون بیرون بزنه. تو نسخه اوریجینال بازی مورتال کامبت 3 میتونستین نه تنها با سایبر اسموک مبارزه کنین، بلکه اونو به عنوان یه شخصیت قابل بازی آنلاک کنین. این باعث میشد که اون اولین مبارز مخفی باشه که میشد بازش کرد و باهاش بازی کرد. برای باز کردن سایبر اسموک باید در پایان بازی کد The Ultimate Combat رو وارد میکردین. جدای از اون یه کد دیگه به نام Winner Fights Smoke وجود داشت که میتونستین در ابتدای مسابقه وارد کنین. اگه هنوز اسموک رو تو بازی آنلاک نکرده بودین باهاش تو مرحله پورتال مخفی روبرو میشدین. اگه قبلا اونو باز کرده بودین به یه مرحله تصادفی منتقل میشدین. اسموک با فرم انسانی هم یه جورایی یه شخصیت قابل بازی تو بازی آلتیمت مورتال کامبت 3 بود. برای اینکه بتونین با اسموک انسانی بازی کنین کافیه وقتی روی تصویر سایبر اسموک قرار دارین دکمه های پانچ، های کیک، دویدن و بلاک رو همزمان نگه دارین.
تو کارت بیوگرافی شخصیت اسموک تو بازی مورتال کامبت 9 چیزای جالبی درباره این شخصیت نوشته شده. معلوم میشه که اسم اصلیش تامس ورباداست. اسموک همچنین اهل شهر پراگه، اما مشکلی که داره اینه که هیچی از گذشتش یادش نمیاد. برای همین به گروه قوی و قدرتمند لینکوی میپیونده تا بتونه با کمک اونا بفهمه که تو گذشتش چه اتفاقی براش افتاده. در پایان آرکید بازی مورتال کامبت 9 که اکثرا بیشتر قسمت‌هاش رو به عنوان داستان اصلی یا اصطلاحاً کنن قبول دارن، مشخص میشه که اسموک در کودکی توسط یه فرقه خبیث دستگیر و به عنوان قربانی پیشکش یه شیطان میشه و در ادامه زنده تو آتیش سوزونده میشه. بعد از این اون به دنیای فانی به شکل موجودی به نام اننرا برمیگرده. این موجودات مرموزی هستند که از دود و بخار ساخته شدن و شکل مشخصی ندارن. حالا که اسموک به شکل این موجود در اومده، تمامی اسیر کنندگانش رو با خشم زیاد و برای انتقام میکشه و سپس به شکل انسانی خودش برمیگرده، اما بدون هیچ خاطره‌ای. یه نکته جالب دیگه در مورد این پایان اینه که تو بازی مورتال کامبت اکس اسموک به عنوان یه روننت خودش رو یه اننرا میدونه، نه اسموک. در فیلم دوم مورتال کامبت یعنی مورتال کامبت انایلیشن اسموک هم حضور داره. اون توسط شاوکان برنامه ریزی مجدد میشه تا کیتانا رو بگیره، اما در عوض سابزیروی جوانتر جلوشو میگیره. سابزیرو بعداً توضیح میده که قبل از اینکه شاوکان اسموک رو بگیره، اسموک دنبال سابزیرو بوده. تو بازی مورتال کامبت 9 این امکان وجود داشت که با اسموک اسکین کلاسیک تو استیج جنگل درختای زنده مبارزه کنین، مثل چیزی که قبلا در مورتال کامبت 2 دیده بودیم. در مورتال کامبت 2 اسموک بعضا از پشت درختای این استیج بیرون میزد، ولی نمیشد اونجا باهاش مبارزه کرد، ولی تو بازی مورتال کامبت 9 میشد. در مورتال کامبت 9 احتمال داشت اسموک از یکی از درختای سمت راست این استیج بیرون بیاد و سرک بکشه. وقتی میدیدینش باید دکمه‌های پایین و عقب رو فشار میدادین. با این کار حریفتون حذف میشد و به جاش با اسموک مبارزه میکردین. این نسخه از اسموک هم با داشتن حرکت ویژه نیزه اسکورپین و سرعت و چابکی بالا به نسخه اصلی اسموک تو مورتال کامبت 2 اشاره داشت. خیلیا فکر میکردن که دلیل معرفی شخصیت نوب اسموک این بوده که جان تبایاس، یعنی یکی از دو پدیدآورنده اصلی بازی مورتال کامبت، از تیم توسعه مورتال کامبت جدا شده بوده و به همین خاطر تیم سازنده دیگه نمیتونسته از اسم سایبات تو شخصیت نوب سایبات استفاده کنه، چون این اسم برعکس تبایاس بوده و اصلا اسم شخصیت نوب سایبات برعکس اسامی سازنده های اصلی بازی یعنی بون و تبایاسه. اما بعدم مشخص شد که این موضوع درست نیست، چون جان تبایاس هیچ حقی روی اسم سایبات نداشت و اسم اصلی نوب سایبات هم چندین بار تو بازی ها به کار رفت. با این حال باز هم ممکنه این تغییر اسم به این قصد انجام شده باشه تا اسم تبایاس رو از بازی حذف کنن. شاید همین دلیل باعث شده باشه که نوب و اسموک با هم جفت بشن. به غیر از این، از نظر داستانی نوب اسموک رو در حالی که تو قلعه شاوکان اسیر شده پیدا میکنه و تصمیم میگیره که اونو برای انجام هر کاری که میخواد برنامه ریزی کنه. به همین دلیله که این دو نفر در مورتال کامبت دیسپشن با هم همراه میشن. تو بازی اولتیمت مورتال کامبت 3 و بازی‌های مشابه شخصیت اسموک فیتالیتی به اسم آرماگدن داره که تو اون فیتالیتی بمب‌های زیادی رو جلوی حریفش رها میکنه و با این کار کل سیاره رو نیست و نابود میکنه. چیزی که ممکنه خیلیا بهش توجه نکرده باشن اینه که حتی اگه اسموک و حریفش در حال مبارزه تو جایی غیر از کره زمین باشن، بازم سیاره‌ای که منفجر میشه کره زمین بدبخته. حالا که 9 سال از انتشار بازی متال گیر سالید فانتوم پین، این شاهکار هیدئو کوجیما میگذره، بد نیست فکت‌های جذاب این بازی رو با هم مرور کنیم، از قسمت‌های سانسور شده بازی تا اختلافات کوجیما و کنامی. سلام، اینجا بازی پلاته و امروز با شماییم با 15 فکت جذاب درباره بازی متال گیر سالید فانتوم پین. بازیگر کاراکتر کوایت تو بازی یه مدل هلندیه.